ای صبح نو صبح دلافروز، سلام فصل گل ایام نوروز، سلام ای نوبهاری کشور من، سلام خورشید بخت عالم افروز. نوروز می آید، نوروز بی زوالی، نوروزی که ما را هم جان زمین، هم جان امید و هم جان خورشید گردانیده است. نوروز افتخار تاجیکستان است، ثناگوینده مقدسات دولتداری و جلو بخشنده حیات سازنده و شکوفان. خورشید سلامی ما به نوروز بگو، بر سحرگر و دلبر دلسوز بگو، بر موجه روحی عالم افروز بگو، یک روز دو روز نه هر روز بگو. برآمد باد صبح بوی نوروز، با کام دوستان و بخت پیروز. مبارک بادت امروز و هر روز، همایان باد امسال و همه سال. تاجیکستان امروز با نوروز جهان را شاد باش میگوید. جهان تاجیکستان را. اینک برنامه کنسرتی دستپروران مؤسسه دولتی مکتب صنعت به نام دوستمراد علیف را بخشیده به تجلیل جشن بین المللی نوروز عالم افروز منظور شما می‌داریم. مرحمت تماشا کنید.